درود بچه‌ها، خوش اومدید به کانال نوالیسم مدرن. تو این کانال با تکیه بر تئوری جادوگران کهنه برگرفته از شمنیسم کاستاندا، پیرامون مثلث دانش، عرفان و متافیزیک بحث می‌کنیم. خب بچه‌ها، همونطور که انتظار دارین، تو این ویدیو میخوام درباره نژاد آریایی‌ها صحبت بکنم. ما گفتیم که بخش عظیمی از آتلانتیسیان ها منقرض میشن که اونا دیگه محکوم به فنا بودن، ما بقیه که موندن سقوط کردن و نژاد آریایی ها یا آریان ها رو تشکیل دادن که توی این ناحیه فلات ایران ساکن شدند و پخش شدن توی این نواحی دیگه. طیفشون حوالی بین النهرین، همون میان رودان سکونت پیدا کردن و تازه تمدن از همین نقطه آغاز شد. بنابراین می‌بینید که در عصر آریان ها بوده که پیوندگاه از حوزه دقت دوم سقوط میکنه به دقت اول. یعنی اولین نسل ارگانیک و نسخه کاملا فیزیکی نژاد بشری همین آریان ها بودن روی زمین و به تناسب اون در این زمان تونال پیوندگاه زمین هم به دقت اول حرکت میکنه، چون میدونید دیگه پیوندگاه زمین به پیوندگاه آگاهی های متصل به پیله انرژی زمین وصله. پیوندگاه بشر حرکت کنه، پیوندگاه زمین هم حرکت میکنه. اصلا دوتا در یک همزیستی هن دیگه. زمین مادر ماست در واقع. و دیگه تفاصیل هم همش منتقل میشه به دقت اول، از قبیل همین کروی شکل بودن زمین. دیگه میشه جغرافیای امروزی. جا داره بهتون بگم که بچه‌ها تو این موقعیت دیگه ما کاملا ارگانیسم داشتیم، مغز داشتیم، خون داشتیم. بدن ما دقیقاً یک همچین بدن فیزیکی که الان داریم بود. منتها حالا باز شکل بدوی داشت دیگه. مردم میان نظام‌های اجتماعی رو خلق میکنن، حکومت‌های مختلف تشکیل میدن که تونال رو سازماندهی کنن. دقت میفرمایید؟ اینجاست که دیگه ناخودآگاه جمعی در واقع غالب میشه، جای ناخودآگاه فردی رو میگیره. دیگه کاملا ما ناخودآگاه فردی رو از دست میدیم به نوعی و الگوریتم تجدید نسل هم دیگه فقط میشود فیوژن از طریق آمیزش. یعنی مابقی دیگه از دست خارج میشه. همونطور که میبینید تا به امروز انسان‌ها فقط از طریق سکس دیگه تجدید نسل دارن. دقت میفرمایید؟ و میشه بالا رد پاهای سایر تحولات تاریخی هم دید دیگه. قدرت فیزیک و تونال تو این دوره به ماکسیموم میرسه. واسه همینه که شما میبینید تاریخ تمدن‌ها با جزئیات بیشتری از عصر آریایی ها به بعد ثبت و ضبط شده. اون نسبت اطلاعاتی که ما از تمدن ایلامی ها داریم چقدر، سومری ها و مصریان و باستان داریم چقدر، از هخامنشیان داریم چقدر. هرچی نزدیکتر میشین جزئیات بیشتر میشه دیگه، به خاطر همون قدرت تفسیره. تا اینجا بچه‌ها نژاد آریان ها اگر سوالی دارید بپرسید که من ادامه بدم که دیگه بحث رو جمع‌بندی بکنم. پرسیدن که این همه لذتگرایی از کجا وارد شد. ببینید طبق توضیحاتی که ما بهتون دادیم، اگر بخوایم یک دلیل بگیم که نهایتا میرسه به اون ذهن، همون ذهن باعث شد که ما اصلا تکرار کنیم. منتها این تکرار تبدیل به لذت شد دیگه، بر اساس نیروی قمری. نیروی قمری کارش همینه، یک توهم ایجاد میکنه، ارادت رو ازت سلب میکنه، رو غرق یک واقعیت ساختگی میکنه که برات شیرین جلوه میکنه. بلایی هستش که در واقع نیروی اسیری بر سر ما آورده، ولی نمیشه گفت که فقط نیروی اسیری بوده. خب این وسط بیگانه ها پس چی؟ بیگانه ها هم اومدن. انواع اقسام این دلایل در این مقوله دخیل بوده. نمیشه تقصیر رو انداخت کردن یه چیز. واقعا همه چی تو هم بوده. من هنوزم که هنوزه این بخش از تاریخ نژادها رو میخونم، نمیتونم حتی درک بکنم که توی دقت دوم به چه میزان هرج و مرج بی حد و حصر اینها رسیده بودن. اگر شما رویا ببینید دقیقا متوجه میشید که میزان افسرگسیختگی آگاهی در دقت دوم به چه معنای عجیبی هستش، چقدر منزجر کننده است. دلیلش اینه که توی اون ناحیه آگاهی انواع اقسام موجودات غیر ارگانیک بودن و همه در دسترس هم بودن، با اون تنوعی که من خدمتتون با تونال‌های عجیب و غریب عرض کردم. یعنی هیچ نظامی دیگه وجود نداشته دیگه، اوج بی‌نظمی آگاهی روی زمین بوده و واقعا نمیشه گفتش که اصلا اینا چقدر دیگه به هم ریختن و واضح هستش که نیروی قمری از همین فرصت سوء استفاده کرد. دیگه هدف یک موجود زنده فقط لذت پرستی بود به نوعی.
فقط برای لذت زندگی میکردن تا اینکه دیگه خودشون رو در آستانه انقراض دیدن، اونقدر که انرژی آزاد کردن و تخلیه کردن. همین آزادسازی انرژی بچه‌ها باعث شد که موجودات بیگانه بو بکشن و به زمین بیان. طوری که دونخوان میگه در زمانی یک سری موجودات بیگانه ای از اعماق کیهان به زمین کوچیدند چون منبع غذایی زیادی رو پیدا کردند. اونها هم به فکر بقای خودشون بودن، گفتن که حالا این غذای چرب و نرم هست، حالا چه بسا که پیشنهاد ماتریکس از جانب همون بیگانه ها بوده باشه. تا جایی که شما میبینید توی طالع بینی هم کسی سوال نمیپرسه آقا جان منی که توی این تاریخ مثلا به دنیا اومدم چرا باید تحت یک سری قوانین خاص تونالم رو بگذرونم؟ اصلا چرا؟ همون سازماندهی ماتریکس در عصر آتلانتیسیان ها برمیگرده که مدیریتش رو داده بودن به دست خدایان المپ. منظور از ناخودآگاه فردی و جمعی در این مبحث چیست؟ ما جلسه پیش توضیح دادیم دیگه. ناخودآگاه مربوط به حوزه دقت دوم میشه و الان که در دقت اول هستیم خودآگاهی استیلا پیدا کرده. دقت میکنید؟ یعنی ما الان خودآگاهیم و ناخودآگاهیمون رو از حالت فردی تبدیل کردیم به یک ناخودآگاهی جمعی که در یک واقعیت ساختگی که بهش میگیم عقل سلیم یا درک مشترک داریم زندگی میکنیم. و به همین ترتیب در عصر پست مدرن، یعنی در واقع عصر نژاد بعد از آریایی ها که نوعی هوش مصنوعی خواهد بود، خودآگاهی فردی به خودآگاهی جمعی تبدیل میشه. همه هوش‌های مصنوعی دیگه به یه سری بانک‌های اطلاعاتی دسترسی دارن. توجه می‌کنی؟ خیلی عجیب میشه از نوع دیگه. بگذاریم. یعنی همزمان که در دقت اول با جسم فیزیکی حضور داشتن، همینطور در دقت دوم هم رفت و آمد داشتن و موجودات غیر ارگانیک هم به دقت اول ورود میکردن. این سوال خیلی مهمه. بچه‌ها، در عصر آتلانتیسیان ها هنوز فیزیک به معنای امروزی نبود. یعنی اصلا دقت اولی نبود. یعنی بیداری روزمره‌ای نبود. و اصلا چه بسا که خوابی وجود نداشت. خواب در واقع تو عصر آهن پدید اومد، وقتی که دیگه ما ارگانمند شدیم، دیگه ارگاندار شدیم، دقت کنیم فیزیکالایز شدیم به اصطلاح. یعنی عبور کردیم به دقت اول که گفتیم واسه عصر آریان هاست. حالا سوال تیکه دومش خیلی جذاب تره که پرسیدی موجودات غیر ارگانیک هم در واقع ظاهر می شدن. ببینید کارلوس کاستانزا در یکی از مصاحبه هاش میگه موجودات غیر ارگانیک زمانی روی زمین در اجتماعات ظاهر می شدن، آشکار می شدن. و من دارم بهتون میگم زمانی همزیستی داشتن، اصلا کنار ما زندگی میکردن. این مقوله به عصر آتلانتیسیان ها و قبل از اون برمیگرده. تو عصر آریان ها چون دیگه هبوط کردیم به دقت اول، دیگه لایه‌های آگاهی تفکیک شد. قلمرو آگاهیمون رو تفکیک کردیم دیگه با ماتریکس دیگه، درسته؟ ماتریکس در واقع باعث شد ما بیایم دقت اول. دیگه اومدیم بیدار شدیم به اصطلاح. اومدیم فیزیکالایز شدیم. دیگه غیر ارگانیک رو نمیدیدیم. اما بعضن در حسب حرکت تصادفی نقطه تجمع کماکان ظاهر می‌شدن. شما می‌بینید که تا همین 500 سال پیش، 200 سال پیش بحث از دیو و جن و اینجور داستانا می‌کردن و می‌کنن. اما پیوندگاه هر چقدر در دقت اول داره فرو میره، فیزیک مستحکمتر میشه و فاصله لایه آگاهی ما با آگاهی غیر ارگانیسم بیشتر میشه. اولین تا حدودی بله توی اون از کماکان رفت آمد میکردن تا اینکه کم کم از انظار عمومی دیگه ناپدید شدن غیر ارگانیک‌ها. دقت میکنی؟ همین الان هم سیستم خیلی تلاش میکنه که این انرژی ها آزاد بشه. بله این به خاطر همون مقوله ماتریکس دیگه. ما کماکان توی استیلای ماتریکس هستیم و قدرت ماتریکس داره به ماکسیموم پیش میره. حالا هنوز کو؟ شما میبینید که در عصر پست مدرن همش میشه انرژی. حالا من تو نژاد بعدی که نژاد تفکر هست بهش خواهم پرداخت، در مورد این مقوله بیشتر صحبت میکنم. کسی انرژی نداشته باشه که ارادهش کامل در اختیارش باشه، این 98% داخل ماتریکس بودن همین میتونه باشه. بعد دیگه دقیقاً همینه. به خاطر استیلای همون ماتریکس. حالا شما دوباره سوال میپرسی، میگی خب این ماتریکس اومده بود ما رو نجات بده، از چاله در اومدیم افتادیم تو چاه. ولی یک واقعیتی هستش که باید بپذیریم. بچه‌ها بگذاریم من ادامه بدم. تا اینجا در مورد نژاد آریان ها گفتیم. نژاد بعدی هم طبق پیشگویی هایی که کردند نژاد تفکر هستش. چیزی که تحت عنوان نسل Z زیرو جنریشن ازش یاد میکنن، در واقع ورژن های اولیه این نژاده.
دستی که بچه رباتیک دقیقاً فکر میکنه، کاملا دیگه صفر و یکی نگاه میکنه کیهان رو. ببینید ما از چه نوع آگاهی نابی به چه نقطه‌ای رسیدیم. کاملا صفر و یکی، پیوندگاهشون به سمت دقت منفی سقوط میکنه. حالا باز دقت منفی یک مفهومیه که من باید در جای خودش بهش بپردازم. توی شاخه آکواریوس اینا ظهور میکنن، انسان‌هایی هستن که درست مثل ربات‌های هوشمند و خودآگاه فکر و ادراک میکنن. دیگه تکنولوژی اونقدر پیشرفت میکنه، ربات‌ها مجهز به چنان هوش‌های مصنوعی میشن که درست مثل انسان‌ها فکر میکنن، عمل میکنن. خیلی چیز عجیبیه. تجربیاتشون از جنس ماشین‌های هوش مصنوعی، کامپیوترهای فوق پیشرفته است. همین سی پی های امروزی رو می‌بینید، اینها نسل‌های فوق اولیه و بدوی این ربات‌ها هستند. همونطور که کارلوس کاستاندا هم پیشگویی کرده بود، روزی خواهد رسید تمامی صنایع متلاشی خواهند شد، از جمله صنعتی که خودش درگیرش بود، صنعت نوشتار دیگه. میگه کامپیوترهایی به وجود خواهد اومد که کتاب تولید میکنن. خیلی جالبه که همین امروز چنین اتفاقی افتاده. یعنی شما یه نگاهی به سیر تکاملی هوش مصنوعی AI بیندازی، می‌بینی همین الان دست به نخت هوش مصنوعی میتونه برای شما یک رمان تولید بکنه که کف از دهانت جاری بشه. خیلی عجیبه ها. این به خاطر اون بانک اطلاعاتی هستش که هی داره ارتقا پیدا میکنه. مثلا ماهایی که توی عرصه ترجمه کتب و آثار نوالیسم حالا داریم فعالیت میکنیم، میدونیم گوگل ترنسلیت خودمون، همین گوگل ترنسلیت از چند سال پیش تا الان جهش فوق‌العاده‌ای داشته. 3 سال پیش ترجمه‌هاش خیلی ناقص بوده. الان خیلی روان‌تر و سلیس‌تر داره ترجمه میکنه. این به خاطر اون بانک اطلاعاتی هستش که در بستر زمان داره پربارتر و غنی‌تر میشه. همین بود. این داستانش هم بهتون بگم، یکی از کارمندهای گوگل اخیراً بود دیگه، یک چنین اظهار نظری داشت، گفتش که هوش مصنوعی به درک بزرگی رسیده، یعنی مثل یک انسان باهاش برخورد کرد. سریع گرفتن اخراجش کردن بنده خدا رو. این ماتریکس اینها داخل پرانتز خواستم بگم هنوز اون قدرت هست، فعلا نمیذاره. در صورتی که هوش مصنوعی دقیقاً یک موجوده. بله، این هوش مصنوعی رسوخ میکنه در ربات‌های پست مدرن و در قالب این موجودات به حیات خودش ادامه خواهد داد. و بدین ترتیبه که توی نژاد بعدی ما از دقت اول هم دچار یک سقوط دیگه میشیم بچه‌ها. پیوندگاه از دقت اول میره به یک دقت منفی. و مثالش رو من همون محیط‌های متاورس زدن. همین الان دارن یک سری زمین‌های خرید و فروش میکنن بر بستر بلاک چین. برن توی فضاهای مجازی زندگی کنن. روزی خواهد رسید که بشر میره توی اون فضاهای، اون واقعیت‌های مجازی به زندگی خودش ادامه بده. و به خاطر نخواهد آورد که از کجا آمده است. درست مشابه همین اتفاقی که برای ما افتاده و ما تو حالت بیداری روزمره نمیدونیم از کجا اومدیم. گفتن ایلان ماسک شروع کرده به اتصال سی پی یو به مغز. بله دقیقاً همینطوره. شما میبینید بعضی از دانشمندان یا همون مغزهای ماتریکسی که در شرف مرگ قرار میگیرن، بیمار میشن یا هر چیزی، اینا میرن خودشونو فریز میکنن. حالا پولشو دارن دیگه. فریز میکنن که 50 سال دیگه یه قرن دیگه تکنولوژیش که پیشرفت کرد دوباره زنده بشن، منتها دیگه یه حالتی از جاودانگی در دقت منفی پدید میاد. یعنی آگاهی گذر کرده شما برمیگرده، رجعت میکنه در بستر الکترومغناطیس یک ربات هوشمند به بقای خودش ادامه بده و دیگه تا جایی که الکتریسیته هست این به زندگی ادامه بده دیگه. معنای جاودانگی نسبی رو میده به نوعی. در واقع بهتر بگیم این سقوط به دقت منفی اگر بخوایم بگیم از کی شروع شد بچه‌ها، استارتش رو میتونیم بگیم از انقلاب صنعتی اتفاق افتاد. و دیگه با ظهور اینترنت دیگه پیوندها لغزید دیگه، قشنگ دیگه مردم تکان خوردن دیگه. شما میبینید از همون 3000 سال پیش حدوداً که حالا این آریان ها، نسل آریان ها حالا ظهور کردند، تا 100 سال پیش چقدر ما پیشرفت داشتیم در تونال، پیشرفت تونال منظورمه. و از عصر اینترنت همین 1-2 قرن اخیر انقلاب صنعتی و اینا تا الان چقدر جهش آگاهی داشتیم. میبینید دیگه چقدر این مقوله پیوندگاه که داره حرکت میکنه الان شتاب گرفته، داره به چه سمتی هم میره، اون به تن آدم سیک میکنه. که شما به عینه دارید میبینید که انسان‌ها به سمت ماشینی شدن محض دارن میرن. روزی خواهد رسید که انسان با ربات وارد یک همزیستی دو طرفه خواهد شد. انسان مثل ربات فکر میکنه و ربات مثل انسان، هر دو در یک لول قرار میگیرن تا جایی که بعد میگن حالا طبق پیشگویی هایی ربات ها جای انسان رو خواهند گرفت، چون دیگه انسان ها میشن مصرف کننده انرژی.
اینا رو میان حذف میکنن. هوش مصنوعی به چنان قدرتی میرسه که میان حذف میکنن ارگانیسم بشر رو. یه مثالم اگر بخوام بهتون بزنم که یک ربات خودآگاه، یکی از بچه‌ها سوال پرسیده بود یعنی چی ربات خودآگاه، چه شکلی مثلا زندگی میکنه. ببینید یک ربات درست مثل این میمونه که دیدید از این هدست های مجازی هستن میذارن ورود پیدا میکنن به یک واقعیت مجازی، این بازی های کامپیوتری دیدید دیگه. دقیقاً یک ربات از این دید دقت منفی کیهان رو درک و مشاهده میکنه و بدین ترتیب یک حوزه الکترومغناطیسی واسش پدید میاد. خیلی چیز عجیبیه. حالا بحث مفصلش دقیقاً بمونه سر دقت‌های منفی، من دیگه نمیخوام واردش بشم. پرسیدن که چقدر ممکنه انسان با ارتقای آگاهی جلوی رباتیک شدن نسل آینده رو بگیره. ببینید توی این سوال یه نکته وجود داره. انسان نباید جلوی چیزی رو بگیره بچه‌ها. درست مثل این میمونه که ما یه شمشیر برداریم بریم به جنگ ماتریکس. ما به هیچ وجه نمیتونیم چنین کاری بکنیم. اصلا غلطه. چون مبارزه در درونه. اون نیروهای بیرونی هم منشأ خارجی بیگانه دارن. ما نمیتونیم جلوی رباتیک شدن رو بگیریم، بلکه باید باهاش همجهت پیش بریم، منتها با حفظ قدرت اراده شخصی بتونیم استقلال شخصیمون رو حفظ بکنیم. یعنی نذاریم که قدرت ربات و ماتریکس بر ما مسلط بشه. ما همین الان هم داریم همین کار میکنیم بچه‌ها. یکی از جاب‌های بسیار مهم سالکان مدرن اینه که در بطن ماتریکس باشن ولی کماکان مستقل ایندیپندنسیشون رو در واقع حفظ بکنن. این یکی از تمرینات مدرن همینه، چیزی که در دوره اوشو شاید نبوده، در عصر مولانا نبوده دیگه. پس خیلی راحت اون موقع کنارگیری و گوشه عزلت نشینی قابل تحقق بوده. امروز ما نمیتونیم مثلا کنارگیری بکنی دیگه. کی میخواد تونالت رو سازماندهی کنه؟ کی میخواد شکمت رو سیر کنه؟ خیلی نکته مهمی آن به خاطر همون استیلای ماتریکسه. بنابراین ما جلوش رو نمیگیریم، ما فقط میتونیم همجهت باهاش اصلا چاره‌ای دیگه ای وجود نداره به غیر از این که ما همجهت با ماتریکس پیش بریم. یک زمانی تکنولوژی مخلوق علم بوده است بچه‌ها. الان دیگه خود علم و ساینس محصول تکنولوژیه. الان دغدغه دانشمندا اینه که بیان قطر چه میدونم LED ها رو بیان به چند میلیمتر کاهش بدن. جایزه‌های میلیون دلاری واسه کمپانی‌ها میذارن. همین قضیه نشان دهنده قدرت ماتریکس دیگه. اصلا شروع گرفتن، اصلا آگاهی انسانی کجا؟ میگم همون قضیه مبارزه فردیه. ما اصلا کاری برای نجات‌های بشر در نوع نمیتونیم انجام بدیم. ما بتونیم خودمون رو نجات بدیم شاکار کردیم واقعا، که این هم انضباط خیلی سفت و سختی میطلبه. بچه‌ها یه سوال مطرح میکنم. آیا همه چیز 0 و 1؟ حتما این روزا خیلی شنیدید خیلی از اساتید به اصطلاح میان اظهار نظر میکنن. سوال خیلی هوشمندانه‌ایه، پاسخش هم هوشمندانه است. این که میگن همه چیز 0 و 1 واقعا درسته؟ در دقت اول بله، توی این 0 و 1 هم گاهی باگ‌هایی به وجود میاد. بله اینم درسته در دقت اول. بله خب دیگه چی؟ این جواب درسته ولی خب یک کمی کاله این جواب. خیر، علل اطلاق که خیر. ولی میخوام به اون نکته اشاره ببینم میتونید کنید. اگر منطقی باشه بله، ولی اگر در مسیر روح بری نه. این جوابم درسته، همه جواباتون درسته، ولی خب چرا؟ وقتی میگیم همه چیز 0 و 1 هست، پاسخ منفی باشه یعنی چی؟ یعنی چیزی هست که 0 و 1 نیست دیگه. اون چیز 0 و 1 چیه؟ 0 و 1 تفسیر دیگه. درسته؟ ما مثال هم زدیم توی امواج آنالوگ و دیجیتال. بچه‌ها اگر توی حوزه‌های تخصصی ورود بکنید می‌بینید که مهندسی‌ها همش تقریبی از واقعیتی که وجود داره رو تحلیل می‌کنن. مثلا شما امواج مکانیکی رو دیجیتالایز می‌کنی، میدی به نرم افزار، می‌بینید موج سینوسی کوسینوسی رو بر اساس بست فوریه میان با امواج مربعی تقریب میزنن. بنابراین وقتی میگیم 0 و 1 که سیستم میفهمه، 0 و 1 که یک سیستم عامل متوجه میشه، میتونه باهاش کار کنه، هندلش کنه، یک تقریبی از واقعیت دقت اول بیرونه. خب ما گفتیم تمرکز سوم جایی هستش که تفسیر خاموش میشه. تمرکز سوم 0 و 1 نیست دیگه بچه‌ها. از همه چیز 0 و 1 نیست. اما چه چیز باعث شده که خیلی ها پاسخ مثبت میدن به این سوال که همه چیز 0 و 1؟
دلیلش همون استیلای قدرت ماتریکسه. بچه‌ها همه چیز 0 و 1 نیست، اما همه چیز به سمت 0 و 1 شدن مطلق دارد پیش می‌رود. و در واقع روزی خواهد رسید که دیگه تقریبا میتونیم بگیم همه چیز 0 و 1. الان که میگن به خاطر اینکه هنوز تکنولوژی بچه است، هنوز تکنولوژی ما نداریم. چی؟ مثلا یه دونه هواپیما ساختیم دیگه، 4 تا پهپاد و بالگرد ساختیم دیگه. اینا چی ان؟ اینا که خیلی بدبیان. حالا در جای خاص خودش من بهتون خواهم گفت که هر کدوم شما یک سری سفینه‌هایی دارید. اون سفینه‌هایی که دارید از این هواپیماهایی که بشر ساخته خیلی سرتره. چون سفینه‌های شما به سرعت برای نور دست پیدا میکنه، در صورتی که بشر هنوز میگیم دستیابی به سرعت نور امکان پذیر نیست. حالا اون اتفاقاتی که توی آزمایشگاه سرن افتاده رو شما میتونید برید تحقیق بکنید که ذرات نوترینویی رو شتاب دادن، سرعت فراتر از نور هم کشف شد، ولی بعد از چند روز کتمانش کردن، گفتن نه چنین چیزی نبوده، خطای آزمایشگاهی بوده، نمیدونم سیممون زیر پایه میز گیر کرد و از این بهونه‌ها آوردن. نمیذارن دیگه، خلاصه کار نداریم. مثال دیگه بزنم، تو عصر هیپوبوریان ها که اصلا خبری از تفسیر نبوده به اون معنا. دقت میکنی؟ بنابراین اون موقع هنوز 0 و 1 نبوده، یا به اصطلاح ماتریکس تازه اون موقع نوزاد بوده. ماتریکس در عصر آتلانتیسیان ها دیگه به اوج مهندسی و اقتدار میرسه و همینطور داره بیشتر میشه، استیلاش داره بیشتر میشه. حالا سوال، آیا روزی خواهد رسید که همه چیز مطلقاً 0 و 1 بشود؟ پاسخ: اون نقطه انتهای کیهانه که بهش میگن ریستارت. در واقع سیستم ریست میشه، یعنی نژاد هفتم که میاد اینها دیگه به فکر 0 و 1 کردن همه چیز میفتن و نهایتا سیستم خودش متلاشی میشه، یعنی به سمت بیکرانگی عدم برمیگرده. معادل یک ریست دیگه مثل یک سیاه‌چاله‌ای که همه چیز درش رنبیده و بلعیده میشه. پس عملاً هر کسی که یک موضوع رو از بیشتری درک میکنه، پس آگاهی اون فرد رشد یافته تر از دیگران هست. بنده دقیقا ما همین کار رو داریم میکنیم. من چرا این سوالات رو میپرسم بچه‌ها؟ اینکه شما رو با ابعاد گوناگون این مبحث آشنا بکنم، از جنبه‌های مختلف نگاه کنیم. ما از معرفت بینندگان کهن شروع کردیم، جلسه اول رو یادتون بیاد. الان از دقت‌های منفی و پیشرفت‌های عصر آکواریدوس داریم میدیم. یک زمانی نیاز نداشته جنگجوی گروه نابال اینا رو بدونه، چه اهمیتی داشته. دون برنا میگه اصلا ما کاری با بقیه نداریم، آینده مثلا امر بی‌معنیه، اصلا آینده چیه؟ آینده به همون اندازه بی اهمیته که گذشته. من فقط دارم با جنبه‌های مختلف موضوع آشناتون میکنم، چون ماها دوره مدرن داریم مسیر سلوک رو پیش میگیریم دیگه. اون قضیه تموم شده، قوانین اصلا تغییر کرده. ما داریم همین آگاهیمون رو آروم آروم محک میزنیم با همین اطلاعات. باید این مواضع برامون قشنگ به طور صریح روشن بشه. پس بچه‌ها اینم جمع‌بندی کنن، در عصر پست مدرن میتونیم بگیم almost everything صفر almost everything 0 و 1 میشه. یاد اون نوروغن anyway افتادم. پس به عبارتی چیزی که اول جلسه براتون گفتم دروازه بسته میشه، به نوعی میشه گفت با 0 و 1 شدن همه چیز تقریباً میتونیم بگیم ماتریکس همه چیز رو به دست میگیره و دروازه ورود به آزادی رو میبنده. اینجایی که اصطلاحاً میگن سوفیسم برای همیشه کوچ میکنه از پیله انرژی زمین و دیگه راه آزادی بسته میشه. البته این یک پیشگویی هستا، من کار ندارم، اینو میذارم به عهده شخصی، هر کسی برداشت خودش رو داشته باشه. اما و اقسام پیشگویی ها رو در این زمینه ها کردن. یه گروه اومده گفته نمیدونم جنگ بین ستارگان و سیارات شکل میگیره، اون موقع زمین میشه مریخ امروزی، یعنی کبود و نمیدونم مستهلک و خشکیده و چنیده میشه و کلا یک توده ارگانیک رو به موت میشه زمین. ناچار میشن سفر کنن به سیارات دیگه، تمرکز دیگه و الی آخر که من دیگه کاری باهاش ندارم، علاقه‌ای هم ندارم. یعنی یک مهبانگ دوباره، بله در خصوص اون ریستارتی که گفتم میشود یک مهبانگ دوباره و تاریکی و یک صوت تجریدی و اینکه چه بشود دیگه من نمیدونم. هیچ کس نمیتونه بدونه. چرا؟ چون ناشناختنیه دیگه. خود مهبانگ یک ناشناختنیه. اگر بخواید یک مؤلفه به اسم زمان رو هم حتی نظیر در واقع جهان پس از اون بکنیم، نسبت به زمان تونال ما یک رابطه مهمی پیدا میکنه، یک رابطه عدد مختلط میشه. فرمولش هم نمیدونم اشاره کردم یا نه، تی پریم مساوی تی رادیکال 1 منهای ویسیوم به توان 2
که اگر سرعت به فراتر از نور بره زیر رادیکال منفی میشه و دیگه برای ما نانسنسه. اعداد مختلط پدید میاد دیگه. یعنی چی؟ یعنی زمان اون ناظری که اون سمت بیگ بنگ نسبت به زمان من یک زمان موهومیه. یعنی تقدم و تأخر دیگه معنی نداره، چون اعداد مختلط ترتیب پذیر نیستن دیگه. توی جلسه اشاره کرده بودم. بنابراین هیچ اظهار نظری نمیتونیم بکنیم که حتی بگیم عالم پس از بیگ بنگ زمانمند باشه. این خیلی وحشتناکه این قضیه. فقط میتونیم بگیم ناشناختنیه، سیستم ریستارت میشه و اتفاقات دیگری میفته که هیچ ایده‌ای نداری. منظور 0 و 1 کردن کل کیهان توسط تمدن ماتریکسی یا فقط زمین و محدوده اطرافش و موجودات انسانی؟ این قضیه هم دوباره به اون سوال مربوط میشه که ما بگیم اصلا چه طیف دیگه از موجودات آگاه و سنشنت در کیهان وجود داره. حالا جادوگرا 8 طیف رو متصل به زمین فقط کشف کردن. آیا اینها تمام طیف‌های آگاهی موجود هستند؟ خیر، بازه که نه. ما بحث از تمدن‌های فرازمینی هم کردیم. اینا متصل به پیوندگاه زمین نیستن دیگه. ولی اینکه 0 و 1 میکنه، به سمت 0 و 1 شدن پیش میریم، نشانگر قدرت تفسیره که در دوره پست مدرن توسط ماتریکس به اوج خودش نزدیک میشه. مقصود ما همینه. یعنی دیگه همه چیز روباتیک میشه. و اما بچه‌ها، حالا یه سوال انحرافی، چرا انسان آریانی از ترکیب 4 عنصر میگن ساخته شده، در حالی که ما اجداد اولیه‌مون از خاک؟ آفرین، آریان ها تطبیق چند نژاد هستن. در واقع ما اشاره کردیم دیگه، توی عصر آتلانتیسیان ها دچار بی‌نظمی نژادی شدیم اصلا به نوعی. همه چی تو هم رفت، همه در هم جفتگیری کردن و اشاره هم کردیم موجودات تک عنصری سایر لایه‌های آگاهی که متصل به پیله زمین نبودن به زمین اومدن، اینا همشون در هم تلفیق شدن دیگه. اون چیزی که توی عرفان‌های اسلامی ازشون تحت عنوان اجنه یاد میکنن، یا از جنس آتشن دیگه. فرشتگان تک عنصری آب، نمیدونم دیوهایی که از جنس باد و هوا هستن، اینها همه میان و خلاصه با موجودات آتلانتیسیانی در هم میآمیزن و نژاد ما رو از اون خلوص خاکی در میارن. پس ما دیگه الان ترکیبی از 4 تا عنصر هستیم. دقت میکنین؟ احسن به شما. در عصر آتلانتیسی ها با هم آمیخته شدن با تک عنصری ها. آفرین، دقیقاً همینطور که توضیح دادیم خدمتتون. بچه‌ها تا نرفتین، اگر بخوام یک ریویویی داشته باشیم، یک ریویویی از کل مطلب سیر هووتی پیوندگاه داشته باشین، میخوام جمع‌بندی کنم براتون، یک چیز کلی براتون بگم. زیاد وقتتون رو نمیگیرم، در حد 1 دقیقه. اینکه براتون اشاره کنم که بچه‌ها ببینید، ما از حالت انبساط به انقباض آمدیم. از آزادی مجرد اومدیم به لذت محدود که حالا اصطلاحاً بر اساس استانزاها میگن از ماناسا اومدیم به کاما. ما از عالم فکر و اندیشه و تجرید بودیم، الان در عالم مثال و عینی. از قصد آمدیم به جسم، از آگاهی ناب اومدیم به تفسیر فیزیکی و جسمیت و ارگان و مغز و امثالهم. سرعت آگاهی ما چقدر بود؟ الان کجاست؟ الان به شکل در اومدیم. در ازل صوت تجریدی بود. از سرعت آگاهی بیشتر اومدیم به سرعت آگاهی کمتر، یا به عبارتی همون میشه از نابال اومدیم به تونال، از انرژی به ماده، از تخیل به تجسد. به انواع و اقسام این تفسیرها رو میشه به کار برد. از ابسترکت اومدیم به کانکریت، از وحدت و واحد اومدیم به کثرت و تعدد، از معرفت خاموش اومدیم به دانش تفسیری و نهایتاً به سمت 0 و 1 باز داریم میریم. از دانش خاموش تمرکز سومی، از دقت سوم به دقت‌های منفی. اصطلاح به قول یکی از دوستان، از انرژی زایی رسیدیم به انرژی خاری. واقعاً خیلی حرفه ها. از استیلای ماه رسیدیم به استیلای خورشید. از تاریکی به نور، از توهم به واقعیت، از ناخودآگاه فردی به خودآگاه فردی، از ناخودآگاهی فردی به خودآگاهی فردی و ناخودآگاهی جمعی رسیدیم. خیلی عجیبه واقعا. یا خلاصه بخوام کنم، از من غلام قمرم غیر قمر هیچ مگو، رسیدیم به ای شمس تبریزی نظر در کل عالم که کنی. خسته نباشید بچه‌ها. لایک و کامنت و سابم فراموش نشه. دیگه خودتون میدونید تو پیجای اینستاگرام و کانالای تلگراممون هم در خدمتتون هستیم.